24 ساعت شبانه روزی کار میکنه، نوشیدنی الکلی غیر الکلی داده میشه. اینا مرمرهای ایرانی هستن که به سفارش هتل مخصوص از ایران آورده شده. برنامه‌های افتر پارتی اینجا اجرا میشه. هر دو تا هتل با هم میان اینجا دارن روی هر میزی مزه‌های مخصوص اون آلاکارت هم داره اینجا چیده میشه. خدمات ماساژ رو تو همچین اتاقایی میده و اون سفارش شما مخصوص شما تا اونجایی که هستیم میاد. اینجا پارکابی بچه هستش که با هم ببینیم. اسپانسر میلیانا. سلام به همه دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز اومدیم منطقه اوکورجولار آلانیا، هتل آریکاندا کرمان پریمیوم. تشکر میکنم از شرکت میلیانا، هماهنگی‌های لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. بریم داخل ببینیم چه خبره. وارد لابی این هتل شدیم. یک لابی خیلی شیک و قشنگ می‌بینیم. این دری که به محض ورود اینجوری باز شد خیلی جالب بود. منو یاد هتل سلکتوم لاکچری هم انداخت. اونم یه در بزرگی داشت که اینجوری باز می‌شد. هتل لابیش کلا سنگکاریه. وارد که میشیم میز ولکام اینجا هست. چند مدل اینجا نوشیدنی هست، سیب هست. یک طرفمون رسپشنه. یه سری امکانات اینور است. یک بار خیلی قشنگی اونجا هست. گفتم سنگکاریه. این سنگ‌ها از ایران اومدن. حالا داستانش رو واسهتون تعریف می‌کنم. اینجا صندلی‌های چوبی هستش که خیلی باحال طراحی شده. هتل هتل قدیمی سال 2004 ساخته شده ولی سال 2022 این لابی کامل بازسازی شده و حالا در مورد قسمت‌های مختلف بهتون توضیح میدم. اونجا یک بار خیلی بزرگی است و یک ویوی از محوطه که با هم خواهیم رفت. بخش رسپشنش رو بریم ببینیم. توی هتل‌ها دیدیم که یک پیشخوانی هست. اینجا به صورت میزهای جدا جدا هستن. دو تا هم در واقع مبل جلوشه. البته این هتل سیستم گست اسیستنت داره. یعنی شما که تشریف میارین اصلا نیازی نیست بیاین بخش رسپشن. حتی چکیناتون اون برگه رجیستری که به صورت آنلاین از روی گوشی خودتون یا از روی تبلت در واقع گست اسیستنت که همراهتون میاد پر میشه. وقتی وارد هتل شدیم به همراه برگه ووچر و پاسپورت ها باید تشریف بیارین. این قسمت طبق قانون بین‌الملل که توی همه هتل‌ها هستش، ساعت 2 بهتون اتاق تحویل داده میشه و روز آخر ساعت 12 باید اتاقتون رو تحویل بدید. گفتم سال 2022 اینجا یک بازسازی بزرگی گذرونده. مرمرهایی که توی این قسمت می‌بینیم و توی کف زمینم بعضی جاها یه طرح خاصی داره. اینا مرمرهای ایرانی هستن که به سفارش هتل مخصوص از ایران آورده شده. حتی یک رنگ خاص مثلا صورتی مانندی هم هستش از این مرمرها که خیلی هم در واقع کمیاب هست و داخل سرویس بهداشتی خانوما استفاده شده. در ادامه بهتون نشون میدیم. اونم به سفارش هتل از ایران اومده. اینجا بار اصلی لابی هستش که ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. ولی نکته جالبش اینه که ما ساعت 8:30 اینا هم اومده بودیم اینجا بودم و کمک میکرد. حالا نوشیدنی الکلی نمیدن ولی تو اون تایم ما چای خواستیم دادن. ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب هتل یک بار 24 ساعت هم داره که در ادامه بهتون نشون میدم. اینجا انواع نوشیدنی الکلی و غیر الکلی داده میشه. ما خواهش کردیم که تعدادی از این نوشیدنی‌ها رو به ما نشون بدن. اینجا چندین مدل هم آبجو هم الکلی است هم بدون الکل هم آبجو دارن اینجا و انواع نوشیدنی‌های معروف مثل شیواز، جک دنیل، نمیدونم رد لیبل، بلک لیبل. تو این تاریخی که ما اومدیم به صورت رایگان جزو کانسپت هستش. سوم خرداد ماه 1403 هستیم و این اطلاعاتی که میدیم مخصوص این تایم. شاید شما این ویدیو رو یه تایم دیگه‌ای ببینید و توی اون تایم هتل مثلا قراردادش با این نوشیدنی عوض بشه، بجاش یه چیز دیگه بذاره، یه مارک دیگه بذاره. یکی از لیکورهای خیلی معروفی هم که من توی اکثر ویدیوها نشون دادم اینه که از 56 تا گیاه ساخته شده. جیگر مستر اسمش که یک داستان جالبی داره. من توی ویدیو هتل ونزیا کامل اونجا توضیح دادم. این بار و کلا توی این هتل به جز اون نوشیدنی الکلی که از کارخونه در واقع تولید شده و اومده که اکثرا هم گفتم از کشورهای خارجی میان، اینجا یک سری نوشیدنی هم هستش که امضای خود هتله. اینا نوشیدنیایی هستن که توی هتل دم شدن با یه سری مواد. مثلا اینجا این نوشیدنی توش فلفل هست. یک پایه الکلی رو میریزن توی یه سری مواد خاص خودشون با امضای خودشون. یعنی شما این نوشیدنی رو هیچ جای دیگه نمیتونین در واقع میل کنید و توی یک تایم خاصی نگهداری میشه و توی یک تایم خاصی هم باید مصرف بشه. برای مثال حالا ما دیروز اطلاعات داشتیم میگرفتیم، میگن که اگه این تایم مصرفش یه هفته باشه، یه هفته رد بشه، دیگه میریزن بیرون. یه تایم خاصی داره و آموزش اینو دیدن. و 10 مدل اینجا نوشیدنی مخصوص خودشونو دارن. یه جورایی مثل دستپخت
اون شف بارهای اینجاست که توی این هتل سرو میشه. اینجا انواع دمنوش ها هم هستش. تمام نوشیدنی های غیر الکلی مثل کلا، فانتا، اینا همشون به صورت شیشه‌ای هست. هتل سعی میکنه از موادی استفاده کنه که قابل بازیافت باشه، یعنی قوطی‌های پلاستیکی اینا استفاده نمیکنه. این بار این هتل هستش که تقریبا میشه گفت اکثر نوشیدنی‌های معروف رو اینجا با هم داریم می‌بینیم. قبل ادامه اگه کانال ما رو هنوز سابسکرایب نکردی همین الان این کارو بکن. دکمه علامت زنگوله رو هم فعال کن که هر هتل جدیدی رفتیم و فیلم گرفتیم سریع از اون با خبر بشی. بریم ادامه ویدیو. پشت همین باره یه دونه تراس بزرگی هم هست که از اینجا محوطه هتل هم دیده میشه. اینجا رو ببینیم. ما الان در واقع طبقه دوم هستیم، ولی توی آسانسور طبقه 0 نشون میده. طبقه 0 در واقع طبقه همسطح دریاست که پایینه، یعنی شما توی آسانسور -2 رو میزنین میرین طبقه همسطح دریا. از اینجا یک ویویی از محوطه داریم. حالا قسمت‌های مختلف رو با هم خواهیم دید. همونجوری که گفتم هتل سال 2004 افتتاح شده. سال 2020 یک بازسازی توی قسمت اتاقا داشته. سال 2021 قسمت محوطه بیرونی، فضای بیرون و باغچه‌ها در واقع بازسازی شده. سال 2022 قسمت لابی و رستوران بازسازی شده و سال 2025 هم طبقه -2 یا همون طبقه در واقع ورودی به محوطه بازسازی شده که در ادامه با هم خواهیم دید. روبروی رسپشن یک بار دیگه هست. اینجا باریه که نوشیدنی الکلی داده نمیشه، نوشیدنی فقط غیر الکلی داده میشه. چای و قهوه هست و از همون سنگی که بهتون گفتم اینجا هم استفاده شده. همون سنگ خاصی که اصلا مشخصه نسبت به سنگ‌های دیگه و طرح‌های دیگه‌ای که هست، این اصلا خودش رو نشون میده. اینجا نوشیدنی غیر الکلی داده میشه، انواع دمنوش‌ها، چای‌ها و یه حالت پاتیسری هم داره. هتل یه پاتیسری دیگه داره که با هم خواهیم دید. ولی اینجا هم تعدادی کیک و شیرینی هستش که میتونیم بگیریم استفاده کنیم. سرویس بهداشتی‌هایی که توی لابی هستن همشون نو تاچ هستن، یعنی بدون اینکه تماس برقرار کنید دراشون باز میشه. من خواستم این مرمرا رو که توی اینجا هم استفاده شده بهتون نشون بدم. از همین مرمر ایرانی با کیفیت و درجه یک اینجا هم استفاده شد، هم روی زمین هم توی طراحی اطراف. این مرمری هم که سرویس بهداشتی خانوما استفاده شده رنگ صورتی داره و خیلی جالبه که این رنگ به مقداری اومده که فقط واسه این سرویس بهداشتی استفاده شده. خیلی خاصه رنگش و حتی صحبت می‌کردیم میگفتش که اگه این گوشه‌ای از این مرمر بشکنه دیگه جایگزین ندارن، اونقدر کم اومده از این مرمر صورتی. جناب آقای اسکان مدیر بخش اتاقا و یه جورایی پذیرش هتل هستن که امروز همراه ما هستن و اطلاعات رو از ایشون میگیریم. مرحبا. خیلی تشکر میکنیم ازشون، امروز وقتشون رو واسه ما میذارن. بریم ادامه هتل با هم ببینیم. خب داریم میریم طبقه پایین لابی. دیگه تو این طبقه امکاناتی نموندش، بقیه امکانات در واقع طبقات پایینه. فقط یه چیزو اضافه کنم، بخش رسپشن، شما وقتی تشریف میارین این هتل اگه بچه همراهتون باشه یک پک مخصوص بچه هم بهتون داده میشه که توی اون یه سری امکانات هست. حالا من توی ویدیو میذارم که ببینید. این مخصوص بچه‌ها هست و حتی توی اتاقا اگه اتاق فامیلی داشته باشه یا اتاق استاندارد هم فرق نمیکنه، بچه همراهتون باشه و درخواست بدین پلی استیشن 5 هم توی اتاقتون میارن که توی بخش اتاقا بهتون نشون خواهم داد. بریم طبقه پایین رو با هم ببینیم. طبقه -1 اینجا رستوران اصلی هست که وعده صبحانه نهار شام اینجا هست، ولی ما وعده شام رو بهتون نشون میدیم چون میخوایم بریم اسنک بار بیرون رو ببینیم با هم. و یک رستوران دیگه که توی همین طبقه هست 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه، بریم اون رو با هم ببینیم. اینجا رستورانی که 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه ولی توی ساعت‌های خاصی منوی خاصی داره، یعنی ساعت 8 صبح تا ساعت 11 و نیم منویی که میده منوی صبحانه هستش، ساعت 12 و نیم تا ساعت 18 منوی نهار، ساعت 19 تا ساعت 21 اینجا به عنوان یکی از آلاکارت‌ها استفاده میشه که بهتون توضیح خواهم داد و ساعت 21 تا ساعت 24 وعده شام هست، منوی شام، ساعت 24 تا ساعت 7 صبح هم یه جورایی مثل صبحانه هست ولی خب همه غذاها در واقع هست اینجا. اینجا رستوران آلاکارت رایگان هتله که گفتم به صورت رایگان 24 ساعته میتونید از اینجا استفاده کنید. همین الان هم مسافرها هستن و دارن استفاده میکنن. فضا اینجا رو با هم ببینیم.
این هتل 3 تا آلاکارت داره. یکی گفتم ساعت 19 تا ساعت 21 اینجاست که آلاکارت بین‌المللیه. یک آلاکارت سوشی یا ژاپنی هستش که از داخل رستوران باید بریم در ادامه بهتون نشون میدیم و یک آلاکارتی هم بیرون داره به نام آلاکارت ترکی. هر 3 تای آلاکارت‌ها به صورت اکسترا هستن، بابتش باید هزینه بدین، ولی طی هفته‌ای که اینجا اقامت دارین میتونین یه دونه از اینا رو به صورت رایگان استفاده کنین، ولی حداقل یه روز قبلش باید از بخش گست ریلیشن در واقع رزرو کنین. الان از داخل رستوران رد میشیم تا بریم اون رستوران سوشی رو بهتون نشون بدیم، بعد بریم طبقه پایین. ما چون از اون سمت اومدیم از وسط رستوران رد شدیم، ولی در واقع اینجا هم توی لابی یه 2 تا قسمت آسانسور هست. اینجا هم یه ورودی دیگه رستورانه که رستوران سوشی اینجاست. هتل 2 تا قسمت داره، 2 تا بال داره و قرینه همدیگه هستن. اون سمت رستوران 24 ساعته رایگان بود، این سمت رستوران ژاپنی هستش که گفتم به صورت اکستراست. بریم داخل اینجا رو ببینیم. آلاکارتا رستوران هایی هستن که مثل رستوران اصلی سلف سرویس نیستن و شما مثل رستورانی که توی مثلا شهر میرین میشینین از روی منو سفارش میدین، مثل اینا هستن. شما میرین از روی منو، حالا قبلا که منوی کاغذی بود الان دیگه منوها روی QR کد ها هستش، میان اینجا میشینین سفارش میدین و اون غذا مخصوص شما درست میشه و مخصوص شما در واقع سرو میشه. فرق آلاکارت با رستوران اصلی اینه و هتل ها برای اینکه آلاکارتاشون جذاب‌تر باشه، قشنگ‌تر باشه، روش کانسپت هایی میذارم. مثلا اینجا کانسپت ژاپنی و سوشی داره، یعنی غذای فقط ژاپنی سوشی داده میشه. آلاکارت ترکی فقط غذای ترکی که بیشتر پایه گوشتی داره داده میشه و آلاکارت های دیگه که توی هتل‌های مختلف دیدیم به این شکل هستن. فرق آلاکارت و رستوران اصلی اینه. اومدیم طبقه منفی 2، طبقه همسط دریا. یه سری امکانات هم اینجا هست. مثلا یکی از آلاکارت هایی که گفتم آلاکارت ترکی اینجاست، اسمش هم مطبخ هستش. مطبخ همون کلمه فارسی مطبخ بهش میگه، مطبخ خونه، جایی که غذا درست میکنن از اون گرفته شده. محل غذا درست کردن واسه عثمانی ها بوده. بریم داخل اینم ببینیم با هم. آلاکارتا چون واسه وعده های شام هستن الان دارن آماده میکنن واسه وعده شام. گفتم کانسپت های مختلف هستش روی آلاکارتا. مثلا اینجا دارن روی هر میزی به غیر اون غذایی که سفارش میدیم مزه های مخصوص اون آلاکارت هم داره اینجا چیده میشه. اینا فرش‌ها و قالی‌های خود برند کرمان هستش که دستباف هستش. توی آلاکارت ها معمولاً هم یه همچین چیزی داره که غذا رو همونجا جلوی چش شما درست میکنن. روبروی اونجا هم دیسکو هست. دیسکوی اینجا هر شب ساعت 11 تا ساعت 2 شب کار میکنه. الان خب تو این تایم کار نمیکنه، چراغاش هم خاموشه، فقط جاشو بهتون نشون بدیم. هتل آمفی‌تئاتر داره که برنامه شبانه اونجا اجرا میشه. یک قسمتی داره که افتر پارتی اونجا اجرا میشه. بعدش مسافرا میتونن بیان از این قسمت دیسکو استفاده کنن. با اینکه تاریک بود و چراغشو نمیشد روشن کرد، خواستیم یه نمایی بهتون نشون بدیم. با گوشیمون در واقع نور گوشیمون فیلم گرفتیم که داخلشو فقط ببینیم. تشریف آوردیم میتونیم بیاین استفاده کنین. اینجا یه دونه فان کلاب هست، همون گیم سنتر خودمون. ساعت 12 تا ساعت 18 و ساعت 20 تا ساعت 22 کار میکنه، به صورت رایگانه. و اما تعداد امکانات اینجا هست. میخوام در مورد این 2 تا فرشی که اینجا هست یه توضیح بهتون بدم. هتل‌های کرمان قبل از ورود به بخش هتلداری 3 برادر شرکت بافت فرش داشتن. اینا از اول از قدیم فرهنگی بودن، معلم بودن، بعد شروع کردن به بافت فرش و بعداً یه کارخونه‌ای در واقع تأسیس کردن. البته فرشاشون همشون دستباف هستش، ماشینی نیستن تو این کارخونه. بعد مدت‌ها وارد صنعت چرم هم شدن با مارک همون کرمان و چون قالی کرمان معروف هستش از شهر کرمان ما این اسمو برداشتن و روی مارک خودشون گذاشتن. بعدها وارد در واقع صنعت گردشگری شدن و 6 تا هتل کرمان به ترتیب افتتاح شدن. توی خود هتلاشون، توی این مغازه‌ای که الان این بغل من دارین می‌بینین، مارک چرم خودشون هم فروش دارن. توی هتلایی که مال خودشون هم نیست بازم مغازه‌های چرم با اسم کرمان هستش. این نکته خیلی جالبی بودش که اصالت خودشون رو هنوزم توی هتلاشون نشون میدن. توی بخش کیدز کلاب یه جایی
هایی هستش که با هم خواهیم دید. یکی از کاردستی اصلا درست کردن یک قالی هست و خیلی چیز جالبیه که اسم یکی از شهرهای کشور ما روی مارک این زنجیره هتل ها هست و همونجوری که توضیح دادم بعضی از سنگ های ارزشمند ما هم اینجا استفاده شده. این نکته جالبی بود که در مورد این هتل خواستم بگم. اینجا قسمت آب میوه هست. آب میوه های نسبت به البته فصل فرق میکنه. این هتل 12 ماه کار نمیکنه ولی توی تاریخایی که کار میکنه خب توی فصل‌های مختلف میوه‌های مختلف هست. مثلا الان پرتقال اینجا به صورت طبیعی آب گرفته میشه و بین ساعت 10 تا ساعت 16 به صورت رایگان داده میشه. اینجا لیمونات هم هست، آب پرتقال طبیعی هم هست. من آب هویج هم دارم میبینم. حالا نسبت به اون فصل هر میوه‌ای که باشه به صورت طبیعی آب گرفته میشه و به شما داده میشه. اینجا یک باری است به نام پینیو که هم بار هم پاتیسریه. بار اینجا که الان با هم میبینیم 24 ساعت شبانه روزی کار میکنه. نوشیدنی الکلی غیر الکلی داده میشه. پاتیسری اینجا ساعت 10 صبح تا ساعت 18 کار میکنه. یه پاتیسری مانندی بالا دیده بودیم. پاتیسری اصلی اینجاست. به محض ورود اینجا هم یک پیانویی هستش که معمولا توی هتل‌ها یک نفر از طرف خود هتل پیانیست میاد و عصرا اینجا برنامه اجرا میکنه. مسافرا میشینن و استفاده میکنن. حالا که تا اینجای ویدیو رو دیدی یه لحظه وقت بذار و اونو لایکش کن تا انگیزه ساختن ویدیوهای بیشتر رو هم به ما بدی. یادت نره کانال ما رو با دوستات هم شیر کنی که با این کارت خیلی خوشحالمون میکنی. در ادامه از این قسمت میره به سمت محوطه ولی یه سری امکانات اونور است بهتون نشون بدیم. اونجا تعدادی مغازه هست، چرم فروشی با برند خودش، سوپرمارکت، یک لباس فروشی دیگه هم هست که به صورت اکستراست طبیعتاً و گست ریلیشن این هتل اینجاست. میزای گست ریلیشن توی معمولا هتل‌ها دیدیم که بغل رسپشن یا روبروش میشه، مال این هتل طبقه پایین رابط شما با هتل هستش و در مورد آلاکارتا بهتون توضیح دادم. اگه بخواید آلاکارتی رزرو کنین باید با این بخش در واقع هماهنگ بشین. بغلش هم یک کتابخونه هست، هم به عنوان کتابخونه استفاده میشه هم محل نشستن تور لیدرها هست. اینجا هم طراحی جالب و باحالی داره. این طبقه پایینی که الان با هم اومدیم همین امسال سال 2025 بازسازی شده. کل این طبقه پایین اون باری که 24 ساعته بود این قسمت‌ها واسه همین هر چیزی که اینجا از هم نوعه، یعنی 1-2 ماه شروع به کار کردن کرده این قسمت. همین که مدرن و بروزه. در ادامه اینجا یه قسمتی هست همون نوشیدنیایی که گفتم امضای خود هتله توی این اتاقک درست میشه. البته تعداد هتل‌های کرمان خیلی زیادن، هر هتل هم واسه خودش نوشیدنی خاصشو داره. مال این هتل توی اینجا درست میشه. چند نمونه گذاشتم، یکیشو اینجا کامل گذاشتن که چجوری دم میشه. از بالا نوشیدنی گذاشته میشه، اون ماده‌ای که ترکیبش هست مثلا اینجا قهوه است، اون پایه الکلی قطره قطره رو میچکه و به مرور از پایین میچکه روی این ظرفه. شاید این فرآیند مثلا 20 روز طول بکشه، بعد 20 روز این نوشیدنی میشه یک نوشیدنی خاصی که مخصوص این هتل هستش. انواع نوشیدنیایی که اینجا هست و توی بارهای مختلف داده میشه، مخصوصا اون بار اصلی که تنوعش هم زیاده. در ادامه اینجا عکاسی هست. عکاسی توی همه هتل اکستراست. جواهر فروشی هست، اینم اکستراست. بغلش افیس پزشک هست. خدمات پزشکی توی هتل‌های آنتالیا یا شاید هم همه جای دنیا به صورت اکسترا هست. ولی در مورد هتل‌های آنتالیا بهتون بگم که اگه دور از جونتون مشکل بزرگی باشه شما باید از خدمات بیمه‌تون استفاده کنید که توی اون برگه بیمه‌تون پایینش یک راه ارتباطی ایمیل یا حالا شماره هست که معمولا ایمیل میزنین، مشکلتون رو میگین، معمولا عکس پاسپورت میخوان و بهتون میگن که با کدوم بیمارستان قرارداد دارن و چه خدماتی بهتون میدن. اینجا با یک بیمارستانی خودش قرارداد داره و از اونجا پزشک میفرستن و شامل هزینه خیلی بالایی هست. اینو خواستم بگم. بغلش آرایشگاه هست. آرایشگاه هم به صورت اکستراست. بازم توی همه هتلایی که رفته بودیم اکسترا بود. و اینجا اسپا، استخر سرپوشیده و باشگاه جیم هست. بریم داخل اسپا رو با هم ببینیم. داخل اسپای همه هتل ها بخشای رایگان هست و بخشای اکسترا هست. شما وقتی وارد اسپا میشین اینجا یک میز اینفو هست و بهتون توضیحات در مورد پکیجاشون میدن. پکیج ماساژ هست، کیسه کشی هست، خدمات زیبایی صورت هست و کلی پکیج دیگه. اگه بخواین از اینا استفاده کنین هزینه‌شو پرداخت میکنین و از این خدمات استفاده میکنین. یه قسمت‌های رایگان هم هستش که در ادامه بهتون نشون میدم و کارت حوله‌ای که شما دم ورود بهتون میدن، کارت حوله رو میارین اینجا میدین و از اینجا حوله تمیز میگیرین. این به خاطر
اینه که با خودتون حوله از اتاق به محوطه نبرید. بعد برمیگردین حولتون رو اینجا در واقع میدین، کارت حوله رو میگیرید. بریم داخل رو ببینیم قسمت‌های رایگان و یه دونه اتاق ماساژ هم بهتون نشون بدیم. این بر بخش اتاقای ماساژ هست، یه اتاق ماساژ بهتون نشون میدیم. اینجا یک اتاق ریلکس هست. معمولا توی حمام ترکا بعد ماساژ معمولا اینجا استراحت میکنن. اینجا سونای خشک و سونای بخار هست. استفاده از اتاق ریلکس، سونای خشک و سونای بخار رایگانه و خود حمام ترکی هم رایگانه، میتونین برین استفاده کنین. ولی خدمات اگه داخل حمام ترکی بخواین به صورت اکستراست. حمام ترکیش هم دو تا بخش داره. یه بخش وی آی پی داره، معمولا اون پکیجایی که تهیه میشه و به صورت وی آی پی اینجا خدمات داده میشه. حالت نرمالش هم که اونجاست. و اینجا حمام ترکی اصلیه که به صورت رایگان میتونین استفاده کنید. اینجا یک نمونه اتاق ماساژه. شما اگه از این پکیجایی که گفتم به صورت اکستراس خریداری کنین، خدمات ماساژ رو تو همچین اتاقایی میده. البته اتاقایی هستش که یک تخته هم هستن و اتاقایی هستش که به صورت وی آی پی هستن. داخل اون اتاقا معمولا جکوزی و دوش هم هستش. بازم از این سنگ‌های مرمر ایرانی اینجا هم استفاده شده و کاملا این سنگ‌ها خودشون رو نشون میدن. یعنی تفاوتی که توی سنگ‌های مرمر ایرانی با بقیه متریال‌ها و موادها هست کاملا مشخص. بغل همینم استخر سرپوشیده و باشگاه جیم هست. ساعت 8 صبح تا ساعت 18 کار میکنم. بریم داخلش رو با هم ببینیم. اینجا هم سالن ورزشی یا سالن جیم این هتل هست. بریم داخلش رو با هم ببینیم. و اما وارد محوطه هتل شدیم. به محض ورود یک استخر بزرگ می‌بینیم. البته اینجا یک استخر با عمق کم هستش که مخصوص بچه‌هاست و روش سایبون داره. استخرهای بزرگ هستن که مسافرها دارن استفاده میکنن. یک طرف این استخر یک باری هست. اینو با هم ببینیم. بقیه امکانات از این وره. ادامه میدیم میریم تا ساحل. اینجا پول بار هستش، یعنی باری که به محوطه و استخرها خدمات میده و حتی گارسوناشون از این اسکیت ها دارن و به کل محوطه خدمات میدن. سیستم QR کد داره، روی همه این میزا هست. جایی که شما دارین آفتاب میگیرین بغل اون تخت آفتاب گرفتنتون هم هست، بغل اون سایبونه و شما میتونید از طریق اون QR کد از طریق نرم افزار خود هتل که دم ورود میتونین اونو در واقع نصبش کنین سفارش بدین و اون سفارش شما مخصوص شما تا اونجایی که هستین میاد. اینجا پول بار هستش که کانسپتش مثل همون بار اصلی که با هم دیدیم. بغل همین بار هم یه دونه یخچال بستنی هست. این بار ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه. اینجا هم بستنی با مارک آلگیدا. چند مدل هستش که میتونین استفاده کنین، جزو خدمات رایگان هتل هستش. این قسمت بستنی ساعت 10 صبح تا ساعت 6 کار میکنه. بار تا ساعت 12 شب هست ولی بستنی تا ساعت 6 بعد از ظهر کار میکنه. اینجا هم یک سن مانندی هست که بعضی شب‌ها هتل یه سری برنامه‌های کوچیک مثل موزیک زنده رو اینجا اجرا میکنه. برمیگردیم دم همون ورودی و از اون ور ادامه میدیم هتل. اینجا یک فود کورت هست که ساعت 12 تا ساعت 16 کار میکنه. یه جورای اسنک باره، فقط فرقش با اسنک بار اینه که حالا داخل بهتون نشون میدم. کورت هستش دیگه، قسمت‌های مختلف هستش. بریم داخل اینجا رو با هم ببینیم. مثلا اینجا قسمت استیک هستش.
اینجا قسمت سالادها هستش. اینجا قسمت غذاهای خونگیشه. اینجا قسمت شیرینی ها هست و نکتهش اینه که تمام شیرینی هایی که اینجا داده میشه شیرینی های ترک هست، شیرینی های مخصوص کشور ترکیه است. اینجا قسمت میوه ها هستش. اینجا قسمت سیب زمینی هستش که پمپیر درست میشه. اینجا قسمت همبرگرش هستش. اینجا قسمت پاستا یا ماکارونیش هستش. اینجا هم قسمت پیتزا، این فود کورت هست. انیماسیون بعضی اکتیویتی ها هستش که به صورت دست جمعی انجام میده. یکی از این اکتیویتی ها ورزش توی آبه که الان داره انجام میشه. برای مثال برنامه این اکتیویتی ها رو توی اون نرم افزاری که روز اول توی گوشیتون میتونید نصب کنین زده و یا اینکه یک بوردی هست، حالا در ادامه بهتون نشون میدم، اونجا میتونید تعقیب کنین از این برنامه و اکتیویتی ها استفاده کنید. یک دسک دیگه برای عکاسی هست که گفتم خدمات عکاسی به صورت اکستراست و پشتش یک پارکابی بچه‌ها هستش. توی این هتل پارکابی بزرگسالان نیستش، اما اینجوری بهتون بگم که یک هتل دیگه بغل این هتل هست چسبیده به این هتل به نام کرمان لودوکیا. این دوتا هم مجموعه کرمانا هستن و میتونن از خدمات همدیگه استفاده کنن. فقط نکتهش اینجاست که خدمات خوراکی و نوشیدنی هر هتل مخصوص مسافرای خودش هست. بقیه امکانات رو میتونین استفاده کنید. مثلا کیدز کلاب و سرسره بچه‌ها توی این هتل، سرسره بزرگسالان توی اون هتل. ما اونجا هم فیلم گرفتیم، یه فیلم جدا هست، حالا یا قبل این یا بعد این میذاریم توی کانال یوتیوبمون. مسافرا میتونن از دوتاش هم استفاده کنن. اینجا پارکابی بچه هستش که با هم ببینیم. از این مسیر میتونیم بریم به هتل بغلی که توضیحشو دادم که حالا از تصویر هوایی بهتون نشون میدم محل قرار گرفتن این دوتا رو. پارکابی رو که با هم دیدیم، اینجا یک بورد اینفوی هست که برنامه‌های روزانه و شبانه هتل رو کامل اینجا توضیح داده. برنامه‌های صبح اینجا زده، از صبح که از خواب بیدار میشیم مثلا برنامه دارت هست، ورزش‌های گروهی هست، اکتیو گیمز هست، ساعت‌های مختلف برنامه‌های مختلف هست. برنامه‌های بعد از ظهر این سمت زده که بازم یه سری برنامه‌ها رو بعد از ظهر توی ساعت‌های خاصی اجرا می‌کنن. همه این برنامه‌ها رو می‌تونید هم واسه گوشی اپل هم واسه گوشی‌های اندرویدی از اینجا دانلود کنین که اطلاعات کامل هتل هم هست. مینی دیسکو واسه بچه‌ها، مینی کلاب، همین مینی کلابی که در ادامه می‌بینیم ساعت کار کردنش، و فان کلاب یا اون دستگاه بازی که داخل دیدیم ساعت‌های اونو زده. برنامه‌های شبانه هتل هم اینجا زده واسه هر روز که توی قسمت آمفی‌تئاتر که در ادامه خواهیم دید اجرا میشه. مثلا امشب یک برنامه گروهی هستش که در ادامه واسهتون میذاریم که ببینیم. الان یکی از این برنامه‌ها تایمش هست اونجا داره اجرا میشه، بیاین اونو با هم ببینیم. اینجا هم جزو جاهایی که به صورت اشتراکی هر دو هتل استفاده میکنن. اینجا یک پلتفرمیه که ورزش‌های گروهی مثل یوگا یا مثل این که داریم با هم میبینیم یا زومبا یا حالا یه سری برنامه‌های دیگه به صورت گروهی اینجا اجرا میشه. هر دو هتل توی این قسمت مشترک هستن. خب بریم آمفی‌تئاتر رو با هم ببینیم، بعد برگردیم. اینجا هم یه جای اشتراکی هستش که بهتون نشون میدم.
آمفی‌تئاتر. اینجا یک دسک گزلمه هست. الان از نظر ساعتی ساعت کارش نیست، ولی من تصویر میذارم که ببینین. گزلمه هم یک غذای محلی هستش که توی هتل‌های ترکیه، توی همه هتل‌ها ما دیدیم به صورت رایگان داده میشه و توسط یک خانم محلی درست میشه و تو اون ساعتی که خدمات میده میتونیم بیاین و استفاده کنیم. اینجا کیدز کلاب هتل هستش که مشترک بین دو تا هتل، یعنی تو اون هتل بغلی کیدز کلاب نداره، مسافراش میان از اینجا استفاده میکنن. الان میریم داخل اینجا رو با هم میبینیم. هم قسمت روباز داره، هم قسمت سرپوشیده. بریم با هم ببینیم. بخش سرپوشیده کیدز کلاب هم به این شکله که ساعت 10 صبح تا ساعت 17 کار میکنه و تایم ناهار هم اینجا کار میکنه، یعنی بچه‌ها با خود کادر اینجا با هم ناهار میخورن. معمولا توی هتل‌ها دیدیم که تایم ناهار بسته میشه. قسمت‌های مختلف هست بهتون نشون میدم. مثلا اینجا اتاق کاردستی هست، یعنی بچه‌ها اینجا یه سری کاردستی‌ها رو درست میکنن. برای مثال یکی از چیزایی که درست میکنن اینه، به این میگن هالو، یعنی قالی دستباف ساده. چون این کرمان ها از گذشته در واقع فرش و قالی میان، اینم جزو چیزاییه که به بچه‌ها آموزش داده میشه. خیلی جالب بود، خواستم نشون بدم. نقاشی درست میکنن، کاردستی درست میکنن. چون این اتاق مخصوص اینه. بغل این یک اتاقی هست، اتاق سینما. اینجا که شبها مینی دیسکو اجرا میشه توی آمفی‌تئاتر، بعد اون تا ساعت 11 شب سینمای اینجا هم بازه، یعنی بچه‌ها میتونن بیان اینجا و پدر مادر از برنامه‌های بزرگسالان استفاده کنن. بخش‌های مختلف داره. یکی از بخش‌ها مثلا کیدز شف هستش، بخشیه که بچه‌ها اونجا هفته‌ای 3 روز خودشون غذا میپزن و همراه یک شفی که از طرف هتل میاد، با هم اونجا غذا میپزن، همون غذای خودشون هم خودشون میل میکنن. یه برنامه خیلی باحالیه که واسه بچه‌ها در نظر گرفتن. هتل تئاتر هم داره واسه بچه‌ها، آموزش داده میشه تا یه هفته‌ای که اینجا هستن و خودشون هم اجرا دارن که اینجا بخش لباساش هست. حالا بهتون نشون میدیم. اینجا یک یخچالی هستش که انواع آب میوه و شیرهای طعمدار، ماستای طعمدار هست، جزو خدمات رایگانه. اینجا اتاق زیر 4 ساله. توی کیدز کلاب همه هتل‌ها به این شکله که 4 تا 12 سال، حالا بعضی از کیدز کلاب‌ها واسه تینیجرها هم هستش تا 17 سال و زیر 4 سال باید یک نفر از اعضای خانواده، پدر یا مادر، همراهشون باشه. این اتاق واسه زیر 4 سال هستش، ولی گفتم باید یه نفر از اعضای خانواده اینجا باشه و در واقع با هم میتونن از اینجا استفاده کنن. گفتم قسمت تئاتری هم که واسه بچه‌ها هست، لباساشون اینجاست که از این لباسا میپوشن و تئاتر اجرا میکنن. آموزش میبینن توی هفته‌ای که هستن و خودشون هم اجرا میکنن. بغل همین کیدز کلاب آمفی‌تئاتر اصلی هتل هستش که برنامه‌های شبانه اصلی هتل اینجا اجرا میشه. داخل کیدز کلاب بهتون نشون دادم که یک سینمایی بود تا ساعت 11 شب. برنامه هتل این قسمت آمفی‌تئاتر ساعت 9:30 تا ساعت 11 شب هست. حالا نسبت به برنامه نیم ساعت این ور اون ور میشه. یعنی شما وقتی که بچه‌هاتون اونجا قسمت سینما هست میتونین بیاین از این برنامه در واقع استفاده کنید. هتل قسمت مینی دیسکوش اینجا اجرا میشه. تقریبا یه نیم ساعت 40 دقیقه است. بعد اون برنامه اصلی یه روز موزیک زنده است، یه روز رقص، یه روز اجرا. در ادامه اون قسمتی هستش که در ادامه بهتون نشون میدم که افتر پارتی ها انجام میشه، یه حالت دیسکوی روبازه و در ادامه اون دیسکو سرپوشیده که داخل ساختمون بهتون نشون دادیم. هر دو هتل آمفی‌تئاتر داره و مسافران میتونن از هر دو تاش هم استفاده کنن. جزو خدماتیه که مشترکه. اینکه چجوری میتونن از این خدمات نوشیدنی و خوراکی استفاده کنن، رنگ دستبنداشون فرق میکنه. حالا ما به عنوان مسافر وی آی پی رنگ دستبندی بهمون دادن که از هر دو تا هتل استفاده کنیم، ولی یکی از هتل‌ها رنگش آبی اگه اشتباه نکنم، یکیش قرمزه. شما اگه با دستبند اون یکی هتل برین دم یک بار و نوشیدنی بخواید، با اینکه کانسپت هتل‌ها عین همه، همون برند نوشیدنی‌ها داده میشه، غذاهاش هم تقریبا عین همه، یا خدمات کلا عین همه، کانسپتشون یکیه، ولی به تو خدمات نمیدم. اینم به خاطر اینه که مسافرای هر دو هتل به یک رستوران نرن یا به یک بار نرن، یعنی هر هتل نسبت به تعداد مسافر خودش در واقع خدمات داره. اینو خواستم اضافه کنم. بریم در ادامه بقیه خدماتو ببینیم و تا ساحل با هم بریم.
یک بیچ بار اینجا هستش که مال هتل آریکاندا هست و یک بیچ بار دیگه هم اونور هست که اون مال هتل بغلیه، مال هتل لئودوکیاست. گفتم مسافران میتونن از خدمات هم دیگه استفاده کنن، ولی این بیچ بار مال این هتل جزو خوراکی ها و نوشیدنی ها هستش، یعنی هر کدوم باید از بیچ بار خودشون استفاده کنن. بیچ بار ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه و اکثر اون نوشیدنی هایی که توی بار اصلی دیدیم اینجا هم هستش، جزو خدمات رایگان هتل. اینجا ساعت 10 صبح تا ساعت 12 شب کار میکنه، ولی وسطش ساعت 18:30 تا ساعت 19:30 یک ساعت بسته هستش. اینم خواستم اضافه کنم. در ادامه میرسیم به بخش ساحلی. گفتم که اون یکی هتل واسه خودش یه دونه بیچ بار داره، اون اینجاست که واسه مسافرای خودش هست. بخش ساحلی توی دو تا هتل هم مشترک هستش، مسافرا میتونن استفاده کنن. حالا چون مسافرا توی این فصل بیشتر توی ساحل آفتاب دارن میگیرن و ما نمیخوایم وارد حریم خصوصیشون بشیم، یه سری تصویر از دور و تصویر هوایی بهتون نشون میدیم بخش ساحلی رو. و اما اینجا قسمتی که برنامه‌های افتر پارتی اینجا اجرا میشه. هر دو تا هتل با هم میان اینجا. مثل برنامه‌های بزرگی هم توی این سنه اجرا میشه، ولی روزهای نرمال افتر پارتی بعد از برنامه‌های اصلی هر دو هتل مسافرا میان اینجا. از اینجا داریم می‌بینیم، گفتم تو تصویر هوایی کامل دیده میشه. اونجا هتل لئودوکیا هستش و اونور هتلی که امروز اومدیم و داریم فیلم برداری می‌کنیم هتل آریکاندا هستش. پارک آبی مشترک بین دو تا هتل بچه‌ها رو دیدیم. بزرگسالان اینجا هستش که بعدش هم میریم و قسمت اتاقا رو با هم می‌بینیم. اومدیم بخش پارک آبی. ساعت‌های کاریشو اینجا زده، ساعت 10 تا ساعت 12، ساعت 1 تا ساعت 16 ساعت. البته میگه تا ساعت 17 هم بازه، یعنی مسافران میتونن استفاده کنن. اینجا پارک آبی بزرگسالان این هتله. اینجا تعدادی سرسره هست، 6 تا سرسره بزرگسالان هست که پارک آبی نسبتا خوبی هم داره. میتونید تو این تایما بیاین و استفاده کنید. برگشتیم رستوران اصلی وعده شام رو بهتون نشون بدیم. توی این رستوران صبحانه ساعت 7 تا 10:30، 12:30 تا ساعت 2:30 ناهار و ساعت 18:30 تا ساعت 21 وعده شام هستش که گفتم وعده شام رو بهتون نشون میدیم. بریم داخل رستوران رو با هم ببینیم. از این مرمرهای ایرانی اینجا هم استفاده شده، قسمت‌های مختلف، و قشنگ توی این دکور به چشم میزنه.
اومدیم بخش اتاقا رو با هم ببینیم. 1264 اولین اتاقی هستش که اومدیم، یک اتاق استاندارد. وارد اتاق که میشیم سرویس بهداشتی و کمدها هستش که در ادامه با هم خواهیم دید و خود اتاق که به این شکله. داخل اتاق یک تخت 2 نفره، تخت دبل هست و یک تخت تک نفره هست. این اتاقا 29 متر هستن و واسه اقامت 3 تا بزرگسال یا 2 تا بزرگسال با یک کودک مساعد هستن و حتی یک نوزاد هم توی این اتاق میشه اقامت گرفت و واسه اون یک تخت مخصوص نوزاد آورده میشه. گفتم که هتل بازسازی‌های زیادی گذرونده. سال 2023 اتاقا همشون بازسازی شدن. توی اتاقا مینی بار هست. داخل مینی بار یه سری امکانات فقط روز اول گذاشته میشه و یه سری امکانات هر روز عوض میشه. این نوشیدنی ویسکی شیواز، این نوشیدنی قهوه سرد ردبول، این شکلات ها و یک شرابی که حالا بیرون از بهتون نشون میدیم، اینا فقط روز اول گذاشته میشه. بقیه امکاناتی که اینجا هست، شابه، فانتا، کلاف، اسپرایت، آب میوه و 2 تا آبجویی که توی این مینی بار با هم داریم میبینیم، اینا هر روز سرویس عوض میکنه. اما این قسمت شیواز و این چیزایی که اینجا نشون دادم فقط روز اول به عنوان در واقع ویلکام داده میشه. این شراب مخصوص روز اوله و توی این قسمت یک چیپس و یک آجیل گذاشته میشه. این و این هم مخصوص روز اول هستن. بقیه امکاناتی که بهتون نشون دادیم هر روز در صورتی که استفاده کنین واسه سرویس اتاقتون میان تعویض میکنن. اینجا قسمتیه که کتری، آب، چای و قهوه است. اینا هم جزو خدمات رایگانه. اینا هم هر روز چنج میشن. داخل سرویس بهداشتیشو با هم ببینیم. یه سری امکانات هم اینجا گذاشته میشه. همون جوری که توضیح دادم هتل سعی میکنه از پلاستیک و وسایلی که قابل بازیافت نیست استفاده نکنه. واسه همین مثلا این شامپوها از جنس بامبو هستن، یعنی پلاستیکی نیستن. هر چیزی که اینجا هست کاغذی هستن. امکاناتی که اینجا هست و داخلشو با هم ببینیم. سوهان، شونه، حتی اینم جنسش پلاستیکی نیست. مسواک و خمیردندون، ژیلت و خمیر ریش، گوش پاک کن، پد پاک کردن آرایش و لیف. اینا جزو خدمات رایگان هستن. هر چقدر استفاده کنین بازم براتون گذاشته میشه. تا تنپوش گذاشته میشه. اینجا سیو باکس هست، پاشنکش، حتی جنس اینم بازم پلاستیک نیست و واکس پلاستیک و لیست خشکشویی هم هستش که اونا به صورت اکسترا هست. یعنی توی همه هتل‌هایی که رفتیم خدمات خشکشویی به صورت اکسترا بوده. اینجا دمپایی حوله‌ای گذاشته میشه به تعداد نفرات و این اتاقی که اومدیم یک اتاق سی ویو هستش، یعنی رو به دریاست. دقت داشته باشید که اتاق‌های استاندارد توی این هتل هم سی ویو دارن هم لند ویو دارن و اختلاف قیمت دارن. اگه شما میخواین اتاقتون مثلا سی ویو باشه باید وقتی رزرو میکنین درخواست سی ویو بدین، ما با تفاوتش رو پرداخت کنین تا رزرو سی ویو براتون بیاد. اتاقی که میخوایم با هم ببینیم 1175 شمارش، یک اتاق فامیلی، یک اتاق 58 متری بزرگ. وارد که میشیم سرویس بهداشتی و کمد هست، با جزئیات خواهیم دید و به محض ورود یک اتاقی میبینیم که یک تخت دبل بزرگ، یک تخت تک نفره هست. اینجا اتاق اصلیشه و یک اتاق دیگه الان اونجا هست با هم میبینیم. اتاقای فامیلی یه سری امکانات اضافه‌ای دارن. اگه توی در واقع اتاقتون نوزاد باشه یه باکس بیبی استار بهش گفته میشه، اینو بهتون میدن. یه سری امکانات داخل این هست مثل پوشک بچه، مسواک مخصوص بچه، خمیر دندون‌های مخصوص، دستمال مرطوب مخصوص بچه‌ها. اینم یه مدل دیگه مسواکه. اینا بی سیم هایی هستن که توی اتاق میتونین بذارین اگه بچه‌تون اینجا خواب باشه یکیشو همراه خودتون ببریم و صدا رو از بیرون بشنوین. حتی اگه درخواست بدین بهتون دوربینم میدن. این یه حالت لیف هست، شامپوهای مخصوص بچه‌ها. اینا امکاناتی هستن که توی اتاقای بچه گذاشته میشه. داخل مینی بار مثل اتاق قبلیه سرویس مینی بار، ولی 2 تا مینی بار داره این اتاق و وقتی وارد اتاق دوم میشیم اینجا 2 تا تخت تک نفره هست و یک مینی بار متفاوت است. اتاقو با هم ببینیم. من الان داخل مینی بارم بهتون نشون میدم. البته اینم بگم این اتاقی که با هم اومدیم ویو دریا داره. اتاقای فامیلی هم سی ویو دارن هم لند ویو دارن و اختلاف قیمت دارن. اگه میخواین اتاقتون ویو دریا داشته باشه بعد وقتی رزرو میکنین درخواست بدین و ما با تفاوتش رو پرداخت کنین که رزرو در واقع سی ویو بیاد.
داخل مینیبار اتاق بچه‌ها فرق میکنه با مینیبار اصلی. اینجا چند مدل آب میوه و شیر در واقع طعمدار هست، شکلات هست، آب گذاشته میشه و قسمت بالاییش که معمولا به اینجا ماکسی بار میگن، اینجا چیپس، پاستیل، بیسکویت اورئو و آب نبات هم گذاشته میشه. همونطوری که گفتم این اتاق 58 متره و واسه اقامت 5 تا بزرگسال مساعد هستش. بقیه امکاناتی که داخل کمد و سرویس بهداشتی هست دقیقاً مثل اتاق استانداردیه که بهتون نشون دادیم. فرقی که داره اینجا چون اتاق خانواده هست یه سری چیزای اضافه گذاشته میشه، مثل اینکه درپوش کودک واسه سرویس بهداشتی، یه دونه اینجا 4 پایه هست که بچه کوچیک بتونه از روی این بیاد و مثلا دستاشو بشوره و توی قسمت دوشش وان پلاستیکی مخصوص بچه هم گذاشته میشه. اتاق بعدی که می‌خوایم با هم ببینیم 1232 شماره اتاق، یک اتاق سوپریور هست مثل همون اتاق استانداردی که با هم دیدیم. تفاوتش اینه که این اتاق 31 متر هست، یعنی بزرگتر از اونه و تعداد اقامتش 3 به اضافه 1، یعنی 3 تا بزرگسال با یک کودک و یک نوزاد میتونن اینجا اقامت داشته باشن. تو اتاق استاندارد نهایت تا 3 تا بزرگسال میشد، اینجا یک کودک هم میتونه در واقع توی این اتاق اقامت داشته باشه. اینجا یه دونه کاناپه هست، این الان باز شده و تبدیل به تخت شده. نفر چهارم که یک کودک باید باشه از اینجا میتونه استفاده کنه. بقیه امکاناتی که داخل اتاق هست مثل اتاق استانداردی که با هم دیدیم بود. و یه چیزی میخوام اضافه کنم، اینا سعی میکنن از موادی استفاده کنن که قابل بازیافت باشه. حتی کارت اتاقشون چوبیه، از جنس بامبو هستش و بقیه مواردی که توی اتاق هم دیدیم که همه چیز از کاغذ یا حالا بامبو هستش که قابل بازیافت باشه. اینو خواستم اضافه کنم. و اینکه منو بالش هم دارن، یعنی شما میتونین بالش نرمتر یا بالش سفت‌تر بگین به صورت رایگان واسهتون بیارن. از طریق اون نرم افزاری که توضیح دادم شما میتونید درخواست بالش هم داشته باشید. امکانات داخل مینی بار و داخل سرویس بهداشتی و کمدها مثل همون اتاق قبلی که با هم دیدیم. اینجا هم ببینید. خب دوستان عزیزم، امروز اومده بودیم یکی از هتل‌های مجموعه کرمان پرمیوم به نام آریکاندا تو منطقه اوکوجولار آلانیا. از لحاظ غذایی رستوران اصلی و اسنک بار کیفیت خوبی داشت. از لحاظ نوشیدنی هتل تو بخش بارها تعداد زیادی از نوشیدنی‌های معروف و بین‌المللی رو به صورت رایگان سرو می‌کرد. و نکته مثبت بخش نوشیدنی‌هاش هم داشتن یک سری لیکور و کوکتل‌های مخصوص خود هتل بود که با امضای خودش سرو می‌شد. از لحاظ پارکابی هتل سرسره هم برای بزرگسال‌ها و هم برای کودکان به صورت جداگانه داشت و علاوه بر اون هتل یک گیم سنتر رایگان هم داره که از نکات مثبت و قابل توجه این هتل هستش. در کل هتل با اینکه سال 2004 افتتاح شده و قدمت بالایی داره، ولی داشتن بازسازی‌های بزرگ پی در پی در سال‌های اخیر باعث شده یک هتل شیک و مدرنی بشه. این نظرات ما در مورد این هتل بود. شما هم طی فیلم با ما هتل رو دیدین. خوشحال میشیم که نظرات خودتون رو تو بخش کامنت‌ها واسه ما بنویسید. دوستان اصرار دارن که توی ویدیوها در مورد قیمت هتل هم بگیم، ولی چون قیمت هتل ها نسبت به تاریخ، فصل و تعداد نفرات متفاوت هستش، میتونین از طریق دایرکت پیج اینستاگرام با ما در ارتباط باشین و قیمت مناسب نسبت به شرایط خودتون رو از ما بگیرید. ما ویدیوهای کامل با دیتای کامل توی کانال یوتیوبمون میذاریم. یک سری استوری نظرسنجی و کوتاه شده این ویدیوها رو توی پیج اینستاگراممون میذاریم. خوشحال میشیم ما رو هم توی اینستاگرام هم توی یوتیوب تعقیب کنین و ما رو به دوستاتون هم پیشنهاد بدین. از شرکت میلیانا تشکر میکنم، هماهنگی لازم رو انجام دادن تا این ویدیو رو واسه شما دوستان عزیزمون بسازیم. از شما دوستان عزیزم تشکر میکنم که تا آخر این ویدیو همراه ما بودین. تا یک ویدیو دیگه و یک هتل دیگه، خدا نگهدارتون.